آینده پژوهی عشق، بهار در زمستان. اگر زمستان بگوید بهار در قلب من است، چه کسی زمستان را باور می کند؟ جبران خلیل جبران، ماسه و کف. صحرای خرد. عاشق چون از سجن عبودیت بیرون آمد و او را بندهای خوف بگشادند و سیمرغ جانش از غربت امتحان سوی صحرای خرد آمد، لطایف غیب بی استراب خوف روی بنماید، به جمال غیب مست روح شود، سبار جا در عالم در بوزد، آب گرم از روی نعم بروی ببارد، درخت های اسرار الفت رستن گیرد. روز بهان بغلی شیرازی، ابحر العاشقین. فرزانگی. فرزانگی در عقل نیست، بلکه در عشق است. آندره ژید، مائده های زمینی و مائده های تازه. زیباترین نوا. از میان تمامی نواهای زمینی، نواهایی که به دورترین نقطه در آسمان راه می‌یابد، موسیقی موزون قلب عاشق است. هنری وارد بیچر، صدای سخن عشق. منزل دیگر. منزل عشق عالمی دیگر است. روزبهان بغلی شیرازی، ابحر العاشقین. پرورش. عشق چیره نمی شود، عشق می پرورد. عشق توان آن دارد که در یک لحظه آن کند که رنج به سختی می تواند در یک عمر فراهم آورد. یوهان ولفگانگ فون گوته، صدای سخن عشق. نامتناهی. پرنده‌ای با بالهای شکسته در وسعت آسمان نمی‌تواند پرید. چشمانی که به کورسوی شمعی عادت کرده باشند در خورشید خیره نمی‌تواند شد. با من از نیکبختی مگو، خاطره‌هایش عذابم می‌دهد. آرامش را به خاطر من میاور، سایه‌اش به دلم هراس می‌افکند. اما به من نگاه کن تا نشانت دهم مشعلی را که خداوند در خاکسترهای دلم برافروخته است. میدانی که دوستت میدارم، آنچنان که مادری یگان جگرگوشه اش را، و عشق تنها به من آموخته است که از تو مراقبت کنم، حتی در مقابل خودم. این عشق است، تطهیر یافته به آتش که مرا باز میدارد از آنکه همراه تو به سرزمین های دور سفر کنم. عشق شوق خواستن را در من میکشد تا که تو آزاد و پاک دامن زندگانی کنی. عشقهای کوچک خواهان تملک معشوقند، اما عشقهای نامتناهی تنها خود را می جویند. عشق آنگاه که در میانه سادگی و هوشیاری جوانی نشیند، خود را به تملک اقناع می کند و در گرمای آغوش شکل می گیرد. اما عشق چون در دامن افلاک متولد شود و همراه اسرار شب فرود آید، به هیچ چیزی قناعت نمی کند مگر به ابدیت و جاودانگی، و سرفرود نمی آورد مگر در مقابل آسمان. جبران خلیل جبران، بالهای شکسته. آرامش. همچنان مسافر خسته از پاهای من گرد و غبار می ریزد. آدمی چون از این سرای برفت دیگر باز نمی گردد. آرامش من اکنون همانند آرامش اوست، آرامشی است قبل از شتاب به سوی ابدیت. آلفونس دولا مارتین، برگزیده اشعار لامارتین. ماورا. ای کاش می توانستیم که یک ساعت از افکار گذشتگان دور شده، حتی برای یک لحظه توقف می کردیم و به ماورا، شب ماورا، روز ماورا، مکان و ابدیت چشم می دوختیم. جبران خلیل جبران، شعله کبود. اخگر. عشق بارقه است از ملکوت، اخگری از آن آتش جاویدان. لورد بایرون، صدای سخن عشق. عروج. پایان بیقراری تو پایان زمین است و در خنک‌های گلدسته های تو انسان به پرواز پی می‌برد. سلمان حراتی، از آسمان سبز. سرود ابدیت. عشق نشان ابدیت است، تمامی مرزهای زمان را در می‌نوردد. سراسر یادمان یک آغاز را پاک، تمامی ترس یک پایان را محو می سازد. مادام دستیل، صدای سخن عشق. بیداری کمال.
ای آن که روح آشکارت می کند و شب پنهانت می دارد. ای روح زیبا که در آسمان رویاهایم پر می کشی. تو در من کمالی خفته را بیدار کرده ای. چنان بذرهایی سالم که در زیر پتوی سپید برف پنهان گشتند. تو چون نسیمی شاد رایحه گلهای آسمان را بر خود گرسنه‌ام می افشانی. تو احساسات مرا لمس کرده ای و چون برگ درختان آنها را به حرکت و جنبش واداشته ای. بگذار تا سیمایت را بنگرم یا به خواب فرمان ده تا دیدگانم را فرو بندد تا بتوانم مجد و بزرگی تو را با وجود باطنی خیش مشاهده کنم. بیا تو را لمس کنم یا صدایت را بشنوم. این حجابی را که هدف مطلق مرا پنهان می دارد پاره کن و این دیواری که ربانیت مرا از دیدگان تیزبینم فرو می پوشاند ویران کن و بالهایی به من ارزانی دار تا در پی تو به سوی عرش قادر مطلق به پرواز درآیم و اگر لایق تو هستم دست خود را بر روی قلبم گذار و مرا در تسخیر خیش درآور. جبران خلیل جبران، اشک و لبخند در میان شب و سحر. سرچشمه امنیت عشق، هیجان تدارک کارها در کنار هم، هیجان پیش بردن کارها دست در دست یکدیگر. عشق سرچشمه آینده است. عشق خشم طوفان، آرامش رنگین کمان. عشق سرچشمه شور است. عشق ایثار است و دریافت، بردباری است در نیازها و خواستهای یکدیگر. عشق سرچشمه سهیم کردن است. عشق اطمینان از آن است که دیگری همیشه و در همه حال با توست. گرچه در فراق دوست او را خواهانی، اما در دل همیشه با توست. عشق سرچشمه امنیت است. آری، عشق خود سرچشمه حیات است. سوزان پولیس شوتز، صدای سخن عشق. جاودانگی. روزی درختی خواهم شد و باد در شاخه هایم ترانه خواهد خواند و خورشید در برگ هایم خواهد رقصید و من در تمام فصول قوی و زیبا خواهم بود. جبران خلیل جبران، دیوانه و ارواح سرکش. گنجایش. عاشق در جهان نگنجد. روزبهان بغلی شیرازی، ابهرالعاشقین. بدیع بی همتا. تو شگفت انگیزی، سزاوار و دوست داشتنی. این همه را قدر بدان. نه کسی هرگز چون تو بوده و نه کسی چون تو خواهد بود. تو یگانه ای و بدیع و هر آنچه که از تو چنین موجود بی همتایی ساخته در خور عشق است و تحسین. پیتر مک ویلیامز، صدای سخن عشق. بوی خوش. گاهی که معین نیست، مثل یک پیچک خودمانی از پنجره می آیی و جای شعرهای من می نشینی و من هیچ کلمه ندارم. چشمهایم از بصیرتی آکنده می شود که منتهای تکامل یک چشم است. همخانه می گوید صفات ثبوتی کدامند؟ من میگویم باز چه بوی خوشی اینجا را فرا گرفته است. سلمان هراتی، دری به خانه خورشید. عاطفه عمیق. از چشمت برایم سخن بگوی. تو با دیدگان خیش ماورای پرده ها را میبینی و میدانی که قلب انسان در برابر قانون قیاس ها و مسافت ها سر فرود نمی آورد و نیز عمیق‌ترین و نیرومندترین عاطفه در قلب بشری نیروی محبتی است که بدان تسلیم می‌شود و ما اگرچه قادر به تفسیر و تحلیل آن نیستیم، اما در این تسلیم شدن احساس نوعی لذت و آرامش می‌کنیم. جبران خلیل جبران، شعله کبود. سیاهی کهربا. نهایت عشق بدایت معرفت است. در معرفت عشق بر کمال است. گر عاشق با معشوق هم رنگ شود، مقام توحید یافت. اگر در معرفت متحیر شود، مقام معرفت یافت. منتهای عشق تا بدین دو مقام است. چون عارف شد، از صفاتش معرفتش صفات حق روی نماید. ذکر ذاتی و فکر صفاتی حیا در قدم حکمت ازلی، جمع عین عاشق و معشوق در عین جمع عشق اقتضا کرد. پس هر که را عشق رسد، او را بدین جمع کشد. روزبهان بغلی شیرازی، ابهرالعاشقین. فرمانی بی زمان. گرچه زیبایی به فرمان آسمانی خود سخن می گوید، به آوایی فراتر از صدای هر دهان و لبی فرمانی بی زمان است. آشنای انسان و دریاچه ای آرام که جویباران نغمه ساز را به اعماق خیش می کشد و خاموش می کند.
تنها جان ماست که زیبایی را می‌فهمد و یا همراه آن زیست می‌کند و می‌بالد. زیبایی ذهن را سرگشته می‌کند. کسی را توان تعریف آن به کلام نیست. احساسی است که به چشم در نمی‌آید و سرچشمه او دو سوی می‌گیرد. آن که می‌نگرد و آن که دیده می‌شود. زیبایی واقعی پرتویی است برآمده از قدیس قدیسین روح و جان را منور می‌کند. گویا که از قلب زمین برآمده است و بر گلها رنگ و بو می افشاند. زیبایی واقعی در سازگاری روحانی انسان نهفته است و عشق نام دارد. جبران خلیل جبران، بالهای شکسته. مشغله. گویی که درخت خود فریاد کشید، با همه برگهایش فریاد کشید، زیرا پرندگان دیده نمی شوند. فکر می کردم پرندگان از این کار خواهند مرد، زیرا مشغله بسیار شدید است. آندرژید، مائده های زمینی و مائده های تازه. قرابت روح. خطاست که بیاندیشیم عشق حاصل همراهی دراز مدت و زناشویی طولانی است. عشق فرزند قرابت روح است و این وابستگی اگر به لحظه خلق نشود به سالها و حتی نسلها موجود نخواهد شد. جبران خلیل جبران، بالهای شکسته. حقیقت. فصل حقیقی عشق لحظه است که دریابیم که تنها ماییم که عاشقیم و کس دیگری چون ما عاشق نبوده است و هیچ کس دیگر نیز چون ما عاشق نخواهد بود. یوهان ولفانگ فون گوته، صدای سخن عشق. وادی حسرت. کاش می توانستم بر آن گردونه سپیددم می نشستم، از فراز امواج آرزوهایم می گذشتم و به سوی او می شتافتم. آلفونس دولا مارتین، برگزیده اشعار لامارتین. وحدت. هر جا که باشم تو نیز همان جایی. لودویگ فون بتوون، صدای سخن عشق. گل یأس. گل پژمرده در برابر آینده، اشک ریزان انتظار پرپر شدنش را می‌کشد. پرویز شاپور، کاری کلماتور. تکامل. طبیعت به سوی لذت جویی در کوشش است. طبیعت جوانه گیاه را رشد می دهد و شکوفه را از پوشش به در می آورد و غنچه را می شکوفاند. طبیعت هست که جام گل را آماده بوسه های فروغ خورشید می سازد و هرچرا که جاندار است، حتی کرم و حشره ضعیف را که در حال دگرگونی است به جشن و سرور فرا می خواند و پروانه را از زندان پیله به گریز وامی دارد. همه چیز به رهبری طبیعت در آرزوی خوشگذرانی شدید و شناسایی و پیشرفت است. آندرژید، مائده های زمینی و مائده های تازه. مجنونیت. آن روزها بوته های گل قالی را هرس می کردم تا هیچ خاری در پای کسی نرود. فرهاد اسماعیلی، شوربای ایرانی. فراتر از همه چیز. عشق از وجود خودآگاه است، یک انگیزش آفریننده است. هدفی دیگر فراتر از سرشار شدن از خود ندارد. جبران خلیل جبران، نامه های عاشقانه یک پیامبر. آرزوی خیال. آنچه ما آرزو داریم بیشتر عشق است، نه دارایی. آندرژید، مائده های زمینی و مائده های تازه. شعله تابنده. در وجودم شعله تابنده است که پدیده ها و معانی آن چنین و چنان است و نتایج حاصل از آن چنین و چنان خواهد بود. جبران خلیل جبران، شعله کبود. حیات دیگر. عشق حیات دوم است. به قلمرو روح رهنمون است. به هر شریانی گرما می بخشد و در هر ضربانی می تپد. جوزف آدیسون، صدای سخن عشق. کتاب تموم شد.